خب امروز میخوایم آقایم زبونه کردن و فارسی بر کردن نفشی رو با هم تمرین کنیم، چه با گونیا چه بدون گونیا. خب بیا اینجا. برای زبونه کردن ببین، اول اینکه فرق نمی کنه نفشیتون چه نمره ای، حالا 2، 3، 4، 5 به بالا هرچی هست فرق نمی کنه. اندازه نفشیتون رو ببرید، مثلا اون قابی که میخواد درست کنید مرتب اندازهاتون رو ببرید، کاملا سعی کنید صاف باشه، یعنی اینکه با گونی ها ببینید گونی ها اینجا یه زاویه ای داره، این همون زاویه 45 درجه یا فارسی بر کردنه و یه زاویه 90 درجه داره. اوکی این هست. خب شما میخوای برش بدی، ببینید این خطکش وسط این پایه قرار داره. خب شما چه کار میکنی؟ گونی ها رو میچسبونی به قطعه و خطکش رو روی کار مماس میکنی. ببین از این گوشه نگاه کنی، ببین کاملا چسبیده. اوکی خب با دستم نگه میداری، خطتو میکشی و برش میزنی از دو طرف که برشتون کاملا صاف در بیاد. این از این. حالا میخوای همینو مثلا فارسی بر کنی، اوکی از همین زاویه 45 درجه گونی استفاده میکنی. ببین داخل نذارید، هم میتونید داخل بذارید هم میتونید بیرون، ولی بیرون خیلی بهتر درمه. ببین این زاویه شما میذاریم بغل کار و بچسبونید. ببین الان من اینجا کاملا چسبیده و گوشه قرار داره. ببینید از اینجا نگاه کنید، این کاملا چسبیده از اینجا هم به گوشه، ولی شما همینو میتونید از این سمت ببینید دوباره لبه 45 درجه پایینی رو با اولین زاویه نفشی هماهنگ میکنید. اوکی این از این. خطتون رو میکشید، نکتش کجاست؟ نکتش اینجاست که وقتی میخوای برش بدی این ور خط رو سعی کنید فرز رو قرار بدید که برش بدید، معلومه؟ این ور خط رو برش بدید. خب حالا آقا ما گونیا نداشتیم، تکلیف چیه؟ برای اینکه فارسی بر کنید، ببین آقا کاملا قطعاتون رو لبه لبه کنید. ببینید کاملا لبه کنید، این بر نشون بدم، کاملا لبه کنید، یه خط بکشید. اوکی یه خط بکشید. حالا از این قسمت دیگه پایین تاش بکنید، از این قسمت تا این گوشه باید یه خط صاف بکشید و همین خودش هم میتونید انجام بدید. ببینید یکم دستون عقب بگیرید که یهش مرتب روی زاویه بره. خب اینو ما برش بدیم فارسی بر شده. حالا چه از این ور چه از این ور فرق نمی کنه، ولی خدمت هستم برای این که درختر فارسی بر کنیم بدون گونیا این روش فارسی بر کردن. حالا زبونه کردن چی؟ تو زبونه کردن ببین آقا، تو زبونه کردن همیشه دو تا از قطعه ها دست نخورده میمونه. خب حالا فرق نمی کنه بسته به اون شکل شما، معمولا زاویه که اون زلی که قسمت عرض میشه زبونه میشه، اون زلایی که حالت طولو داره رو همینجور بدون زبونه کردن میذاره. خب خیلی الان میخوایم زبونه کنیم. اوکی ما الان اینا رو هماهنگ کردیم مرتب. خب شروع میکنی، الان ما مربع شکل ولی شما مستطیل بود قطعاتی که عرضه رو شما زبونه کنیم. خب ما الان میخوام این دوتا قطعه رو زبونه کنیم، کاری به این دوتا دیگه نداریم. از اینجا خط میکشیم مرتب، از اینجا هم همینجور، این هم همینجور. خب شما چه کار میکنی؟ شما میایی این قسمت ها رو ببینی؟ اینه که دارم هاشور میزنم، این قسمت ها رو میبرید
و از بغل، از اینجا هم جدا میکن، یعنی این قطعه جدا میشه. وقتی که جدا شد خود اتصالات میان تو دل هم قرار میگیرن، به این شکل، به این شکل توی هم قرار میگیرن، با این تفاوت که دیگه این لبه با لبه پایینی چیه هماهنگ. الان ببین این بالاتر از اینه، چرا؟ چون روی لبه قرار گرفت، ولی وقتی برش میدی قشنگ اینا کنار هم قرار میگیرن. خب بریم برای برش. من دو تا رو فارسی بر میکنم، دو تا رو هم زبونه میکنم. بریم. الان چه کار کردیم؟ الان ما یکی از زلا رو زبونه کردیم، ببینه زلا دیگه دست نزدیم، این میاد اینجا قرار میگیره. یه کوچولو هم بیشتر بریدید اشکال نداره، برای اینکه راحت‌تر اینا دنیا باشه. این از خدمت رو عرض کنم زبونه کرد. واسه فارسی بر کردن هم همین جریانه دیگه. ببینید چون با سنگ فرز میبوری 100% خطر دست هم داری. و این توصیه هم به شما اینه که حتما با مداد، با مداد امال برش خطکشی و برش بکنی، چون با گچ پرتی زیاد داره، شما دست زاویه بیشتر یا کمتر یا میبوره. مثال نگاه کنید، الان با این که من اگونیا خط کشیدم، این همه دقت کردیم، این همه ببین، حالا اینجا رو نگاه کنیم، با این که این همه دقت کردیم ولی نگاه کنید باز هم این از اینجاست که گفتم خدمتون هر جایی که زاویه 45 درجه است سنگ فرز رو صاف بذارید، هر جایی که زاویه 90 درجه است رو 45 درجه بذارید، که قشنگ این لبه ها اینجوری نشه، قشنگ برن تو دل هم.